آقا تو رو خدا به دادش برسید. شما رو به این نیمه شبان قسم میدم آقا به مادرش رحم کنید. اینو مترو پونه. دهه 90 تو ایران با یه بمب خبری خونین و فاجعه مرگبار شروع شد که تمام ایران رو بهت زده کرد. اهمیت این جنایت باعث شد که خیلی از سراغ پروندهش برن تا یه ویدیو ازش بسازن. اما توی این برنامه قرار شما روایت ها و تصاویری رو ببینین که قبلا هیچ جا، تأکید میکنم هیچ جا و توی هیچ کانال یوتیوبی از این پرونده ندیدین. بریم ببینیم و خودتون قضاوت کنین. سلام و خوش آمد به همه شما کارگاه اسمیتی‌های عزیز. چه خوب که اینجا این تا همراهیم کنین برای دیدن تصویرهای درجه 1 و ناب از یه پرونده نسبتاً تکراری. ممنونم از کامنتاتون و مرسی که با لایک و سابسکرایب ما رو حمایت میکنین. توی این قسمت من و کارگاه اسمیت بدون تعارفات و ملاحظات دست و پاگیر میخوایم فقط حقیقت موجود رو مبنا قرار بدیم. پس بی معطلی بریم و نگاهی بندازیم. ما از خیابون مالک اشتر حصارک اومدیم توی این بلوار شروع کردیم به حرکت که به سمت 45 متری گلشهر بریم. تقریبا ساعت 3-4 دقیقه مونده بود به 12. انداختیم تو خیابون اصلی 45 متری گلشهر. توی این لاین وسط بودیم. اینجا بود که یه دفعه ما صدای بوق وحشتناک رو شنیدیم که از پشت پراید مشکی بوق 7-8 بار بوق طولانی به معنای اعتراض زد. از بغل از سمت من سمت شاگرد نشسته بودم. سرنشین خودرو بودم، روح‌الله داشت رانندگی می‌کرد. از بغل همین حدودا بود اومد شروع کرد به فحاشی کردن و اینا. رفت جلو ماشین ما یه چند بار ترمز کرد، گاز داد. روح‌الله گفتش که بچه‌ن نگاه کن، مثلا یا منو نشناختن دارن بی احترامی میکنن یا بچه‌ن یا جوونن فلان، بذار منو میشناسن من پیاده میشم. بعد اینجاها بود که پرایدی اومد باز دوباره از سمت من گفت اگر بزنید بغل، اگه وجود دارید بزنید بغل، اگه عرضه دارید بزنید بغل. پرایدی حدودا اینجا زد بغل. قطعاً همتون اسم روح‌الله داداشی رو شنیدین. قهرمان برنامه مردان آهنین ایران. روح‌الله داداشی در 4 بهمن 1360 توی کرج به دنیا اومد و خانواده 13 نفرش اصالتاً اهل میانه بودن. روح‌الله 6 تا برادر و 4 تا خواهر داشت و به خاطر علاقه و استعدادش توی رشته بدنسازی و پرورش اندام خیلی سریع پیشرفت کرد و چندین بار قهرمان کرج، تهران و ایران شد و بالاخره سال 89 توی مسابقات بین‌المللی مردان آهنین قهرمان شد. توی مصاحبهش گفت که دوست داره کمربند قهرمانیش رو به احمدی نژاد بده چون از ورزشکارا حمایت میکنه. ولی متاسفانه این آخرین مقامش بود و سال بعد وقتی هنوز 30 سالش هم تموم نشده بود توی دعوای خیابونی کشته شد. قاتل یه نوجوان 17 ساله به اسم علیرضا ملا سلطانی و متولد 4 دی 72 بود. اونم اهل ورزش و رزمی کار بود و کمربند زرد هم داشت. شب حادثه که نیمه شبونم بود، علیرضا با چند تا از دوستاش توی خیابون گشت می‌زدن که اول با راننده یه پرادو به اسم داریوش اسرانی درگیر میشن و اونو کتک میزنن. بعد میرن توی پارک میشینن و شب موقع رفتن به خونه بابت رانندگی نامناسب با روح‌الله داداشی کلکل میکنن و کار به فاجعه میکشه. من متهم ردیف اول پرونده مرحوم روح‌الله داداشی هستم. اون شب که داخل پارک رفته بودیم ساعت 7 غروب بودش دارم. رفتیم داخل پارک نشستیم با 3-4 تا از رفقامون نشستیم اونجا مشروب خوردیم که اولش ساعت 11 شده بود. دیگه بلند شدیم رفتیم 2 تا از رفقامون رو رسوندیم و موقع برگشتنی با یه ماشینی برخورد کردیم که شاید درگیر شدیم با هم دیگه. بعد دوباره اومدیم یه 10 دقیقه داخل پارک نشستیم و بعد رفتیم به سمت جلوی در خونه رفقمون که گفتم بیا برو خونه‌تون. گفتش حالم خوب نیستش، میخوام بیام خونه شما. چون مشروب زیاد خورده بودش. پشت ماشین دراز کشیده بود صندلی عقب. که گفتش میخوام بیام خونه شما. ما راه افتادیم به سمت منزلمون. موقعی که داشتیم میرفتیم داخل 45 متری که وارد شدیم سر یه چیز کوچیکی که اصلا آدم خودش هم فکرشو نمی‌کرد همچین اتفاقی بخواد بیفته. با چراغ دادن با هم دیگه درگیر شدیم. قبلا همچین اتفاقی نیفتاده بود دوستم، چون شب حالمون خوب نبودش. مشروب مصرف یادمونه. ما اگه مشروب نمیخوردیم همچین اتفاق واسمون نمیافتادش. 2 تا خانواده داغدار نمیشدن.
اصلا نمیدونستم چیکار دارم میکنم، دست خودم نبود حرکاتم. علیرضا با ماشین فرار میکنه و با همون دوتا دوستش میره خونه و ماجرای چاقو زنی رو به خانواده‌اش میگه و بعدم چاقو و پیرهنش رو میشوره. ولی فرداش از اخبار متوجه شده کسی رو که بهش چاقو زده مرده و تازه میفهمه که روح الله داداشی رو کشته. سریع حرکت میکنه به سمت اردبیل، میخواسته فرار کنه و تا تالش رفته ولی برمیگرده و خودش رو به پلیس معرفی میکنه. گویا برادرش مهرداد هم بهش زنگ زده گفته برگرد و برو پیش پلیس. قطعا فکر میکردن علیرضا هنوز به سن قانونی نرسیده و اعدامش نمیکنن. برای علیرضا فقط یه جلسه دادگاه برگزار میشه. ساعت 10 صبح 15 مرداد، یعنی 19 روز بعد از حادثه. جمعیت زیادی اومده بودن و برای همین دادگاه به خانواده علیرضا میگه ما نمیتونیم ضامن جون شما باشیم، پس تو دادگاه نمونین و اونا مجبور میشن برن توی خیابون اصلی و از پنجره رو به خیابون اتاق دادگاه رو نگاه کنن. همشون ناراحت و پریشون بودن چون علیرضا تنها تو اتاق داشت محاکمه میشد و براشون عجیب بود که حتی اجازه ندادن مادرش توی اتاق بمونه. هیچ وکیلی هم پیدا نکرده بودن که وکالت علیرضا رو قبول کنه و دادگاه خودش یه وکیل تسخیری انتخاب کرده. با اینکه 3 نفر دستگیر شدن ولی فقط برای علیرضا جلسه دادگاه برگزار میشه. اول به پرونده روح الله داداشی رسیدگی میکنن و بعد نوبت شاکی دوم یعنی داریوش اصلانی میشه که میگه همون شب سر چهارراه بهش که توی پرادو بوده حمله کردن. البته چاقو نداشتن. اصلانی میگه اینا قصدشون فقط قدرت نمایی بوده و بعدم متوجه شدم که بعد از درگیری توی پارک جمع شدن و با افتخار برای دوستاشون تعریف کردن که چطور راننده یه ماشین شاسی بلند و کتک زدن. علیرضا هر دو اتهامو قبول میکنه. توی این حالت یه آن من دیدم که پراید سریع زدن بغل و توی همین حالت ما آزارا رو یه مقدار جلوتر از پراید موازی پراید پارک کردیم. اینجا پارک کردیم. سرنشین اومد سمت منم اومدم پایین که جلوی ماشین پراید جلوی خودرو آزارا من اینجا با سرنشین درگیر شدم. بعد اومدم من پلاک ماشین رو بردارم دیدم که 10 متر 15 متر عقب‌تر از ماشین روح الله منو صدا کرد. ترکی گفتش که ورپلا قلبم مجید کویما ورپلا قلبم، یعنی زدن تو قلبم نزار مجید. یه آن من روح الله دیدم که ازش خون داره میره. یه آن پراید مشکی که تیکاف کشید صدای اگزوزشون هم خیلی وحشتناک بود. به محض اینکه زده بودن نشستن تو ماشین تیکاف کشیدن رفتن. بعد من اومدم در آزارا رو وا کردم سوار ماشین شدم دنده عقب گرفتم 4-5 متر رفته بودیم دنده عقب یه 5 متر 6 متر عقب رفته بودم. روح الله رو یه آن دیدم که اینجوری داره میاد 4-5 متر اومد خیلی خون رفته بود از روح الله. اصلا وضعش خیلی خراب بود. خیلی خون رفته بود از روح الله. علیرضا توی اولین و آخرین جلسه دادگاهش میگه اون شب توی یکی از خیابونای گلشهر داشتم میرفتم که این ماشین آزارا اومد پشت سرم و راننده مرتب چراغ میزد ولی ماشینا زیاد بودن و من نمیتونستم لاین عوض کنم تا اینکه بالاخره بعد از یه سرعتگیر رفتم لاین دوم. آزارا اومد نزدیکم و اونی که سمت شاگرد نشسته بود خودش رو تا نیمه از پنجره کشید بیرون و محکم کوبید رو دستم که خیلی عصبانی شدم. راننده‌ام بهم فحشی داد که تحریک شدم و جوابش رو دادم. یکم جلوتر راننده آزارا پیچید جلوم و وایساد. ما پیاده شدیم و دوستم با همراه راننده درگیر شد و راننده اومد سمت من. اول یه سیلی محکم زد به صورتم و بعدم یه لگد پرت کرد که به هم نخورد. من از دیدن هیکلش حسابی ترسیدم و برای همین فکر کردم اگه چاقو بکشم میترسه و کوتاه میاد. ولی اون به طرفم لگد پرت کرد و هی داد میزد میدونی من کی هستم، ولی خودش رو معرفی نکرد. منم نشناختمش چون فقط چند باری توی تلویزیون دیده بودمش. قاضی به علیرضا میگه تو کمربند زرد فول کنتاکت داری و میتونستی ضربه های لگدش رو جواب بدی. علیرضا میگه اون هیکلش خیلی بزرگ بود و ضربه های خیلی قوی داشت. سیلی اولش که به هم خورد خون از دهنم راه افتاد. وقتی هم لگدش به ماشین خورد در ماشین فرو رفت. هیچ جوره نمیتونستم در برابرش مقاومت کنم ولی اصلا نمیخواستم بکشمش. اول 2 ضربه به دستاش زدم که مقاومت کرد و دوباره به من لگد زد. اصلا نمیدونم ضربه آخر رو چطوری زدم و چطوری به گردنش خورد. فقط یادمه سرمو که بالا آوردم دیدم غرق خونه. وقتی علیرضا به قاضی میگه راننده به صورتش چک میزده و صورتش پر خون بوده، قاضی میگه ولی پزشک قانونی ادعاتو تایید نکرد و علیرضا جواب میده من اصلا پزشک قانونی نبردن که تایید کنن یا نکنن. وقتی قاضی میپرسه چرا براشون چراغ میزدین، علیرضا میگه ما هیچ چراغی برای اونا نزدیم چون ما جلوی اونا بودیم. حرفای علیرضا صدری وکیل مدافع تسخیری قاتل هم افاقه نمیکنه و دفاعیاتش رد میشه. بعد از 2 ساعت محاکمه ختم جلسه رو اعلام میکنن و میگن یه هفته بعد رأی صادر میشه. من که برادرمو از دست دادم. من حکم برادر بزرگ شما جوونا رو دارم.
جوانایی که کم سن سال هستید، بیایید دست به دست هم بدین تا مرام پهلوانی، مرام درستی و مرام انسانیت رو دوباره به جامعه برگردون. شما جوانا باید شروع بکنید و از بزرگترها و پهلوانایی که در گذشته بودن درس یاد بگیرید و الگو قرار بدید کسی رو که موفق بوده و مرد بوده و پهلوان بوده. ازتون خواهش میکنم که راه درست انتخاب بکنید و بعدا اون که خیلی بد زندگی بکنیم معلومه جایگاه همون چیه. این اتفاق یه درگیری بودش و منم تو اون درگیری متهم دوم بودم، یعنی نقش دوم داشتم، ظاهر شخص دیگه بود. اتفاقی میشه یک تعداد از جوان‌ها دوستایی که با هم بودیم دور هم جمع شدیم و مشروب خوردیم توی یه پارک که تقریبا آخر شب شده بود که خواستیم همه بریم برای خونه. یکی از دوستامون حالش بد بود، زیاد مشروب خورده بود، حالش بد شده بود. همین نتیجه گرفتیم که بریم به خونه این یکی دوستمون. بین راه که بودیم یه خودروی اومده شد چراغ داد که یه کلکل و اینجور چیزا باعث درگیری میشه. مهرداد برادر علیرضا توی مصاحبه گفته در مورد علیرضا شایعاتی درست شده بوده که فرزند طلاق و بچه شروری، اما من پیش هر مسئولی که میرفتم میگفتم یه تحقیق محلی بکنین و از هر کی که دوست دارین بپرسین و ببینین آیا تو اون محله کسی از علیرضا و مهرداد خطایی دیده یا حتی از خونه ما صدایی شنیدن تا به حال. روزنامه 90 با برادر و مادر قاتل صحبت میکنه اما هیچ وقت حرفاشون و تسلیتشون رو چاپ نمیکنه. اما کارگاه اسمیت برای شما فرصتی ایجاد کرده که توی این برنامه علاوه بر صحبت‌های برادر و دوستان مقتول، حرفای مادر و برادر قاتل رو هم ببینین و بشنوین. من یه مادر روسیایی هستم، روم نمیشه اصلا حرف بزنم. از این جوانا خواهش میکنم دیگه از این کارهای خلاف این کارا رو نکنن. به خدا من با چه بدبختی این بچه‌مو بزرگ کردم، دوست نداشتم اینجوری بشه. ولی این اتفاق افتاده، واسه هیچ دشمن آدمم نیفته این اتفاق. دوست دارم همسن ساله علیرضا دست به چاقو به چیزی نزنن، تو رانندگی خیلی خودشون حفظ کنن، آروم رانندگی کنن. من دوست داشتم بچه‌هامو خیلی جاهای خوب ببینم، نه برم تو زندان ببینم. من اصلا خدا شاهده تا حالا نه دم پاسگاه نه دادگاه هیچ کدوم بلد نبودیم، ندیده بودم. یعنی به خدا به این روز هرزه تعلیق هستم. من اون از بچه خودم من پیشتر دوست داشتم، نمیشناختم، اما خب همون تو تلویزیون دیده بودم، خیلی برام عزیز بود. خیلی هیچ مادری دوست نداره بچه‌ش همچین کارا رو کنه، به خدا هیچ مادری. من از مادرها خواهش میکنم حواسشون باشه مثل من بدبخت نشن. میگم چی میشه که همچین بچه‌ای که وقتی میبینه یه پرستویی بخوره جلوی ماشین گریه کنه تا ظهر نتونه توی یه شهر غریب که ما 700-800 کیلومتر رفتیم واسه کار، وقتی تا ظهر نتونه کار کنه تو ماشین نشسته اعصابش خورده، چجوری میشه این بچه میاد یه دفعه سر یه لحظه نمیتونه خودش رو کنترل کنه، نمیتونه یه گذشت کنه، میزنه پهلوونه مملکتونه. یکی از نزدیکترین طرفای کسی آشناش فوت میکنه، یارو یه قطره اشک نمیزه. چی میشه یه پهلوون میمیره دنیا واسش اشک میریزه، ما خودمون هر وقت صحبتش میشه اشک میریزه. ما الان حل اصلا نابودیه نمیشه گفت. با اینکه فاصله بین کشته شدن مقتول و اعدام قاتل فقط 2 ماه بود، اما روایت‌های متفاوت و متناقضی از این حادثه وجود داره. مثلا مجید فرجی، همون خبرنگار کرجی که اون شب توی ماشین داداشی بوده، ادعا کرده که این قتل یه نقشه از قبل طراحی شده بوده که فرمانده نیروی انتظامی کرج ادعاش رو رد کرده. یا علی یاوری مربی داداشی مدعی بوده که داداشی اصلا از ماشین پیاده نشده و متهم در حالی که روح الله توی ماشین نشسته بوده بهش ضربه زده، چون قدش از روح الله کوتاه‌تر بوده و بعید بوده که داداشی ایستاده باشه و اون بتونه به گردنش ضربه بزنه. یا گفته شده مجید فرجی بعد از اینکه دیده داداش غرق خون شده از محل حادثه فرار کرده و شاهدا توی صحنه جریان رو به پلیس گزارش دادن. بعضیام گفتن داداشی و خبرنگار کرجی داشتن از جلسه انتخاباتی فاطمه آجرلو برمیگشتن، ولی علی داداشی این حرف رو رد کرده و گفته برادرم تو جشن نیمه شعبان شرکت کرده بوده و داشته از اونجا برمیگشته. خلاصه که روایت ها زیاده. مشروب خوردیم، سوار ماشین شدیم، رفتیم 2 تا از رفقامون که با همون بودن رو رسوندیم. برگشتن من حالم بد. تو راه برگشتم بود که چهارراه قلم با یه دونه پراده برخورد کرد که جر و بحث کردیم و پیاده شدن دعوا کردن. بعد راه افتادیم اومدیم به سمت هوشیار نبودم ولی میدیدم، یه لحظه دیدم بعد دوباره خوابم. بعد رفتیم تو منزلشون گرفتم خوابیدم، حالم خیلی بد بود. بعد صبح که خب بیدار شدم فهمیدم که چه اتفاقی افتاد.
من توی این مدت از خیلیا پرسیدم، از یکی که خیلی دور بود از شهرستان اومده بود، از یکی که تصویر ایشون رو توی تلویزیون دیده بود و حتی از اون دوستای نزدیکش که پرسیدم یه موضوعی رو خیلی جالب مطرح کردن. من گفتم که اولین تصویری که شما از آقای داداشی تجسم میشه وقتی که اسم ایشون میاد چیه؟ همه گفتن نوع لبخندی که تو صورت ایشون بوده. علیرضا ملا سلطانی متهم ردیف اول این پرونده به اعدام محکوم شد. متهم ردیف دوم به جرم شرکت توی دعوای منجر به قتل 3 سال حبس و تحمل 80 ضربه شلاق و متهم ردیف سوم هم به اتهام مصرف مشروبات الکلی به 80 ضربه شلاق محکوم شدند. علیرضا ملا سلطانی بامداد روز چهارشنبه 30 شهریور 1390 و 21 سپتامبر 2011 تو خیابون پونه 45 متری گلشهر توی محل وقوع حادثه در ملأ عام اعدام شد و توی این مراسم حدود 15,000 نفر از مردم عادی شرکت کرده بودند. حدوداً از ساعت یک نصف شب عده زیادی از مردم اومده بودن به محل اجرای حکم، با اینکه روز قبل دادگستری استان البرز گفته بود از فیلم برداری و عکس برداری جلوگیری میکنه، ولی عده زیادی از اهالی رسانه اومده بودن و جایگاهی هم با داربست براشون تهیه شده بود که اواسط برنامه به خاطر ازدحام جمعیت داربست و محوطه‌شون میشکنه که خوشبختانه برای کسی اتفاقی نمیافته. صدها مأمور نیروی انتظامی برای برقراری نظم اومده بودن و گاهی هم با جمعیتی که هجوم می‌آوردن و داد و فریاد می‌کردن درگیر می‌شدن. 5 دقیقه 5 صبح قاطر رو با یک ون میارن به محل. مراسم ساعت 5 و 5 دقیقه با تلاوت قرآن شروع میشه. بعدش نماینده دادستان متن حکم رو میخونه که با هم می‌بینیم. ساعت 5 رو علیرضا رو با لباس یک دست سرمه‌ای از ون پیاده میکنن و 4 دقیقه بعد یعنی ساعت 5 و 19 دقیقه اعدامش میکنن. علیرضا حالت روحی نامتعادلی داشته و موقعی رفتن روی چهارپایه 2 بار پاش سر خورده. بلند گریه میکرده و امام‌ها و بعضی از نزدیکان و مادرش رو صدا میزده و از همه طلب عفو میکرده. 45 دقیقه بعد از اجرای حکم جنازه رو از بالای دار پایین میارن و میذارن توی آمبولانس. موضوع شکایت اولیای دم مقتول خواهران و برادران مرحوم داداشی، دادگاه متهم را در خصوص مباشرت در قتل عمدی مرحوم روح الله داداشی به یک بار قصاص نفس محکوم می‌نماید. 10 سال بعد از اجرای حکم اعدام نامه‌ای از علیرضا ملا سلطانی فاش شد که توی این نامه نوشته بود: میتونم بگم از کاری که کردم خیلی پشیمونم. من نمیخواستم این اتفاق بیفته، چون نمیخواستم چاقو به دست بگیرم. من موقعی که از ماشین خارج شدم چاقو در دستم بود، با اون چاقو اون مرحوم رو زدم. شاید اگه چاقو تو ماشین یا دستم نبود اونقدر صورت نمیگرفت. از همه جوانان و همسن و سالم میخوام به خاطر خدا و پدر مادرشون تا چاقو دستشون نگیرن. از همه مردم و ورزشکاران و دوستان مرحوم روح الله داداشی عذرخواهی میکنم. امیدوارم که خداوند بزرگ منو مورد عفو قرار بده. من علیرضا ملا سلطانی از کرده خود پشیمان هم. باز هم میگویم ای کاش چاقو با خود هم نمیکردم. پدرم شاید کلا 2 بار یا 3 بار دیگه با امروز. من این جدایی پدر مادر چقدر تاثیر داشته تو این سرنوشت؟ خیلی، چون که بود همچین اتفاقی نمیافتادش اصلا. این پرونده پرحاشیه با اعدام پسری که هنوز 18 سالش نشده بود و سازمان عفو بین‌الملل از ایران خواسته بود که این حکم رو لغو کنه، باعث واکنش نهادهای بین‌المللی شد. مثلا کاترین اشتون نماینده عالی اتحادیه اروپا اعتراض کرد. بان کی مون رئیس سازمان ملل توی نیویورک با احمدی نژاد در این مورد صحبت و ابراز تأسف کرد و حتی 7 سال بعد از این حادثه علی داداشی توی مصاحبه گفت ماجرای قصاص قاتل از اختیار ما خارج بود و ما هیچ نقشی در اعدامش نداشتیم، چون همه چیز خیلی سریع اتفاق افتاد و اصلا روال طبیعی نداشت. علی داداشی گفته روز نیمه شعبون 40 پدرمون بود و ما تازه لباس مشکی را درآورده بودیم که همون شب سیاه‌پوش روح الله شدیم. ما داغمون تازه بود و فرصت فکر کردن نداشتیم و با اینکه با قصاص مخالف بودیم اما اس‌ام‌اس‌های تهدیدآمیز داشتیم و از طرف مردم و طرفدارای برادرم تحت فشار بودیم. ایشون میگه هنوز خیلی از مسائل برامون گنگه و حس میکنم علیرضا مقصر اصلی قتل برادرم نبوده و پای کسای دیگه هم در میونه، اما انقدر زود جمعش کردن که نشد بررسی کنیم. خب کارگاه اسمیتی‌های عزیز، نظر شما چیه؟ خوشحال میشم که کامنتاتون رو بخونم. لطفاً لایک و سابسکرایب و زنگوله رو فراموش نکنید تا برنامه بعدی و یه پرونده جنجالی دیگه. به خدای بزرگ میسپارمتون. خدا نگهدار.